بینندگان گرامی، اگر بخواهید که سری وقت از نوارهای نوی ما با خبر باشید، این تگمه را زیر کنید و همچنین در کانال подписаться کنید و تگمچه زنگوله را. بینندگان گرامی، شروع میکنیم برنامه را با نام و یاد خداوندی که زمین و آسمان را خلق کرده است. بینندگان گرامی، در این فصلهای تیرماه و فصلهایی که کم کم هوا سرد می شود، ما تصمیم گرفتیم و همچنین با درخواست بینندگان که از ما درخواست کردگی بودند، بعضی داروهایی که از راه‌های گیاهی و طبیعی و میوگی و خانگی برای شما بسازیم تا اینکه از بگم که خنوکی و سرفه هایی که در بعض انسان ها بسیار سرفه های طولانی و خسته کننده و اذیت کننده هستند، ما در این نوار برای شما این نوع درمان را بیان میکنیم که با میوه هست، بسیار آسان و فایده و بگم که همراه با افکت و نتیجه هست. بینندگان گرامی، ما شخصا خودمان این را کرده برای خودمان استفاده کردیم، با اینکه همکنون من سرفه ندارم اما خودم کرده استفاده کردم و خوردم، استفادهش را دیدم و اکنون برای شما میخواهم که این را تیار کرده در بگم که شبکه بگذاریم. بینندگان گرامی، من از نزدیک برای شما بقیهش توضیح میدهم و طرز تیار کردن دارو رو ما از نزدیک برای شما باز نوار میگیریم. بینندگان گرامی، این ظرفی که در دستمون میبینید شما، این همون اپلسین هست که شما در ادامه خوب با این آشنا میشود. اپلسین هست که داروی ما در ادامه همه سر و کارش با همین اپلسین و داخل این هست و خلاصه در ادامه خوب شما فهمید. من خودم استفاده کردم، بسیار یک مزه شور دارد. شما باید با صبر و تحمل این را تا آخر بنوشید و آبی که در زیر کاسه هم میموند اون را هم کاملا بنوشید تا اینکه یک جوابی خوب و فایده خوب برای شما بکند ان شاء الله. بینندگان گرامی، امیدوار هستم که نوار برای شما پسند باشد. خوب میریم از نزدیک میبینید شما ادامه را. خوب بینندگان گرامی، ما در نزدی بگم که گاز یا که همون آتش هستیم. آبی ما خودش آبی گرم و داغ هست. برای ما لازم هست تنها یک دانه بگم که اپلسین یا که همون پرتقال اپلسین میگم خنون، همون یک دانه اپلسین بگم که خوبتر باشه، میده بد نباشد و در حد میانه و کلانتر هم که باشد باز همون قدر خوبتر هست. ما اپلسین چگونه که شما میبینید در دست من، فقط هم بالا حکش کم ترک میگیریم با کارد و یک مقدار که دیگه همین خد جا میگذاریم با کارد میگیریم که در اینجا ما یک قاشق چاک باید نمک بگذاریم. یک کار میکنیم که کمک که دیگه با کارد میگیریم تا اینکه همون نمکی ما در همینجا قرار بگیرد. خب وقتی که ما به این صورت را تیار کردیم، انا که بینندگان گرامی چگونه که شما مشاهده میکنید، برای ما یک کاسه دیگه همین کاسه شیشگی در کار هست. ما در داخل میگذاریم بگیم که همین پرتقال که همین اپلسینه و این هم همون بگیم که بالایی که ما آدمی خودش گرفتگی هستیم. اما ما در اینجا چیکار میکنیم؟ در اینجا ما حاضر یک دون بگیم که قاشقچه ها که نمک، نصف قاشقچه نمکی بگیم همین تمام برای تمام ها استفاده میکنیم. از همین قریب یک قاشقچه دا بگیم قریب یک قاشقچه چایخوری از همین نمک استفاده میکنیم. اما بینندگان گرامی، وقتی که نمک ما در اینجا گذاشتیم، انا اکو دهنه که بگیم همین را در بالا چکار میکنیم میگذاریم به همین صورتو در داخل این که ما آب گذاشتیم. خوب بینندگان گرامی، همین آبی معمولی هست. انا اکنون ما در اینجا حاضر همین بگیم که کاسه را از اینجا برداشته همین ظرف شیشگی را در داخل همین آب میگذاریم. اما یک چیز دیگر شما دقت بکنه بینندگان گرامی که همین آب باید به همین مقدار باشه، آب داخل ظرف که وقتی که ما کاسه را در همین داخل گذاشتیم یا که همین ظرف در داخل آب ماندیم، آب از لبهای همین کاسه در داخل کاسه نرود. یعنی تو هر جایش که باشه نباشد، فقط آب باید که در داخل کاسه نرود. این اپلسین ما بخار پز میکنیم بینندگان گرامی. خوب بینندگان گرامی، کار ما بگیم کاملا تیار شد. یک بار دیگه تکرار میکنم، خوب با دقت گوش بکنین. ما ظرف میگیریم، یک مقدار آب در داخل ظرف میگیریم، ظرفی که بگیم دهن پوش داشته باشد و یک ظرف دیگه شیشگی همین کاسه‌ای تمام خیلی میگیریم، در داخل ظرف میگذاریم
و یک اپلسین رو گرفته، بگیم که سرش رو کم ترک بریده، داخلش رو کم ترک بگیم سوراخی کرده که ما در اونجا بتوانیم که نمک جا بکنیم. قریب یک قاشقچه که نمکی تمام خوری ما در داخل همون جا میکنیم، در این همیجا ما جا میکنیم همین خیلی به همین صورت و از دهن یخچال میپوشانیم همین خیلی و آتش رو روشن میکنیم بینندگان گرامی. خب وقتی که آتش روشن کردیم انا کن بگیم که دهن ظرف رو هم چکار میکنیم میبندیم، اما کم ترک یک برای یک هوا برآمدن جا میگذاریم. ببینید بینندگان گرامی ما گفتیم که آب به همین مقدار باشه که از لبهای کاسه وقتی جوش آمدن هم در داخل کاسه نرود، باز فقط در همون زیرش بجوشه بخار پس شود. کم ترک یک جا میگذاریم تا اینکه هوا بتونه که بیرون براید. خب انا که ما آتش روشن کردیم بینندگان گرامی 15 دقیقه باید که چکار بکند همین بجوشد، در همین داخل آب بجوشد و اپلسین در داخل همون ظرف در مابین آب بخار پس شود. خوب ما 15 دقیقه انتظار می‌کنیم که جوشید و شما رو باز همراهی میکنیم بینندگان گرامی. خوب بینندگان گرامی ما یک خبر میگیریم اینجا چی گپ رفته استوده است. ببینید بینندگان گرامی چگونه جوش آمده استوده است آب، اما در داخل کاسه ما آب نیست، فقط در زیر همون است که با بخار چکار میکنن میپزد. 15 دقیقه ما منتظر میشویم. یک سوراخی میگذاریم فقط برای زیادی بد دم نخورد کافی هست. خب بینندگان گرامی 15 دقیقه ما به اخیر رسید. انا اکنون ما میگیریم بگیم که دهم پوک ظرف هم میگیریم. چون که شما میبینید آب در حال جوش آمدن هست. ما آتش خاموش میکنیم از زیر. خب انا برای ما لازم هست که ما همین بگیم که اپلسین رو همراهی همین ظرفش گرفتن در کار ما از داخلی میبراریم ادامه میتیم انشاءالله. خوب بینندگان گرامی چگونه که شما مشاهده میکنید این اما ایرا از داخل ظرف گرفتیم 15 دقیقه از بین رفت. ببینید همین داخل همین همون نمک هم هر چیز آب شدگی است، یک آبی مانندی عسل بگیم از داخل همین چی شدگی است، اما آبی رقیق تر هست. ببینید به این صورت همین آب رو ما گرفته یک آبی بسیار شور هست، اما برای همین سرفه بسیار فایده خوب دارد. انشالله که با صبر و تحمل این آب را باید که کاملا نوشیدن در کار آب را و همچنین داخل این یعنی داخل همین اپلسین هر چی که دارد این بگم که دیله های همین که همین گوشت های داخل اپلسین اینها را هم کاملا خوردن در کار، میل کردن در کار تا آخر. و بینندگان گرامی همچنین در زیر این آبی که شما میبینید از همین پیدا شده هست، این همون بخاری که ما پزیدیمش از همین است. این آبی داخل ظرف رو هم یعنی زیر اپلسین رو هم این آبی تمیز هست. این آب رو هم بعد از این که ما اپلسین رو کاملا بگیم که میل کردیم تمام کردیم آبش رو و این گوشت های داخلش رو، فقط پوستش رو ما نمیخوریم دیگه، همه داخلش رو میخوریم و همچنین در آخر آبش رو هم بگم که می نوشیم و به همین خاطر انشالله در یک روز یک بار این کار رو ما بکنیم اگر بسیار فایده خوب دارد برای ما انشالله. که ساعت های همین بگم که 2 ساعت بعد از صبحانه 2 ساعت بعد از صبحانه سحری، یا اینکه 2 ساعت پیش از نهار پیش از عبید، یا اینکه 2 ساعت پیش از طعام خوردن چی پیش از طعام شام این کار ما چکار میکنیم انجام میتیم انشالله. بسیار فایده خوب دارد برای سرفه های طولانی و سرفه هایی که برای انسان پیش میاد از روی خنوکی یا که هر چیزی که باشد. انشالله روزانه به مدت شما یک روز در میان یا که هر روز یک هفته اگر این کار انجام میتید یا که 4-5 روز انشالله بسیار فایده خوب برای شما خواهد داشت. بینندگان گرامی انشالله که اگر این نوار پسند باشد برای رفیقان دوستان خودتان بفرستید تا اینکه آنها را از این بگم که درمان خوب با خبر باشند
و انشالله تا نوارهای بعدی خدا نگهداری همه ما و شما باشد.